سلام، میلاد نظری ام و تو این ویدیوی آموزشی میخوام نشون بدم که چطور توسط وایت و ویو و به کمک الکترون اپلیکیشن های دسکتاپ بسازیم. الکترون در واقع میاد به ما این قابلیت رو میده که بتونیم با تکنولوژی وب اپلیکیشن های دسکتاپ به صورت کراس پلتفرم بسازیم و در نهایت بتونیم یه اینستالر برای اون اپلیکیشنی که ساختیم ایجاد بکنیم و همچنین اونها رو توی اپ استورهای مختلف، حالا چه مایکروسافت استور باشه، چه مک اپ استور باشه و غیره، یا توی اسنپ استور توی لینوکس، اونها رو منتشر بکنیم. خوبی که در واقع این الکترون به ما میده اینه که ما میتونیم با هر تکنولوژی که دوست داریم، از ریاکت و ویو گرفته تا نکست، تیلوین و غیره، توی اون استفاده بکنیم و برنامه‌مون رو با همون تکنولوژی هایی بسازیم که توی وب استفاده میشه. قبل از شروع حتما بیاین و این الکترون فیدل رو نصب بکنید روی سیستمتون. از این قسمت میتونید دانلودش بکنید از صفحه اصلی electron.js. از این قسمت دانلود و نصبش بکنید چون که جلوتر باهاش کار داریم. قبل از اینکه ادامه این ویدیو رو ببینید حتما مراجعه بکنید به داکیومنت خود سایت الکترون و این قسمت Get Started و توتوریالز رو کامل بخونید و مراحلی که گفته شده رو انجام بدید تا آشنایی نسبی نسبت به الکترون و برنامه‌هایی که ساخته میشه داشته باشید. برای مثال اینجا میاد و یه برنامه خیلی ساده ایجاد میکنه و ما میتونیم این رو اگر فیدل رو نصب کرده باشیم خیلی راحت بازش بکنیم و روی فیدلمون اون رو به اجرا در بیاریم. خود فیدل به صورت هوشمند اگر با نسخه‌های مختلف الکترونی برنامه نوشته شده باشه میاد و از این قسمت نسخه‌های مختلف رو لود میکنه. اگر دانلود نشده باشه دانلود میکنه و بعد میتونید برنامه‌تون رو اجرا بکنید. این در واقع برنامه‌ای هست که اجرا میشه و شما میتونید خروجی کار رو اینجا ببینید. اگر به قسمت توتوریالز برید، اینجا هم دوباره میاد یک در واقع توضیحات بیشتری در مورد ساخت اپ و غیره به شما میده و در نهایت شما میتونید اون برنامه‌تون رو یه اینستالر براش ایجاد بکنید و اون رو خروجی از اون برنامه بگیرید. شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا اصلا باید از الکترون استفاده کنیم در حالی که میتونیم از PWA استفاده بکنیم و PWA توی این سالها خیلی پیشرفت کرده و تقریبا حس یک اپ نیتیو رو به ما میده. اما زمانهایی هست که شما نیاز دارید با سیستم عامل تعامل داشته باشین یا مثلا بیاید و از پکیج های نود استفاده بکنید روی در واقع اون برنامه‌ای که دارید میسازید. اونجا ما نیاز داریم که بیایم و حتما از الکترون استفاده بکنیم. البته این نکته رو اضافه بکنم که دیشب چیزی منتشر شد به اسم وب کانتینر که حالا توی ویدیوهای بعدی توضیح میدم در موردش. با وب کانتینر ما حتی با همون وب هم میتونیم بیایم و پکیج های نود رو روی کلاینت کاربر اجرا بکنیم. قبل از اینکه به ادامه ویدیو بپردازیم دقت کنید که اگر مثل من سیستم عاملتون ویندوزه و روی ویندوز از WSL استفاده میکنید، به هیچ عنوان برای ساخت پروژه الکترون از WSL یا داکر روی ویندوز استفاده نکنید چون که به مشکل برمیخورید و خطای عجیب غریب دریافت میکنید و اصلا نیازی هم ما نداریم که بخوایم برای ساخت یک پروژه با الکترون بیایم از داکر یا WSL استفاده بکنیم. روی همون ویندوز میتونیم به راحتی این کار رو انجام بدیم و خروجیش رو هر جایی که خواستیم منتشر بکنیم. اما دقت کنید که برای کار با الکترون روی ویندوز حتما نود رو روی سیستمتون نصب بکنید که همراه با نود npm هم نصب میشه و همچنین گیت رو هم نصب بکنید چون برای خروجی گرفتن و خروجی قابل نصب از نرم افزاری که ساختین لازمه که حتما گیت هم روی ویندوزتون نصب باشه. پس اگر از ویندوز استفاده میکنید و از WSL هم استفاده میکنید روی ویندوز، جدا از WSL روی خود ویندوز هم نود و گیت رو نصب بکنید. خب برای شروع من اومدم و یه دایرکتوری یا نیو فولدر به اسم وایت الکترون ایجاد کردم. این دایرکتوری رو با ویندوز ترمینال یا همون پاورشل باز میکنم. حتما پیشنهاد میکنم که ویندوز ترمینال رو نصب بکنید اگر از ویندوز استفاده میکنید. برای اینکه بتونیم در واقع پروژه وایتمون رو ایجاد بکنیم حتما باید نود روی سیستم ما نصب باشه و ورژنش هم آخرین ورژن LTS الان 18.14 هست و اون رو حتما نصب بکنید. برای شروع وارد داکیومنت خود وایت میشیم و اینجا از قسمت Get Started دستوراتی که لازمه برای ایجاد پروژه وایت رو میزنیم. اینجا میام و از این دستور به خاطر اینکه npm ما بیشتر از 7 هست ورژنش
میام و از این دستور اگر بخوام ورژن npm هم رو نگاه بکنم، ورژن npm ما ورژن 9 هست. پس من حتما باید از این دستور استفاده بکنم و میخوام که تمپلیت در واقع ویو رو برای من ایجاد بکنه. میام و این دستور رو توی این دایرکتوری میزنم. فقط برای اینکه این رو مستقیم توی دایرکتوری خودمون ایجاد بکنه میام و به جای این نقطه میگذارم. اگر ls رو بزنیم میبینیم که وایت اومده و اون فایل های مورد نیاز پروژه ما رو برای ما ایجاد کرده. برای شروع میتونم از ابتدا باید پکیج های npm رو اینجا اضافه بکنم. پس میام و از دستور npm i یا npm install استفاده میکنم. خب پکیج های ما نصب شده و ما حالا میتونیم پروژه‌مون رو توی VS Code باز بکنیم. این ساختار پروژه ما هست که اومده و پکیج های مورد نیازی که برای ویو نیاز داریم رو اضافه کرده و اون تمپلیتی که برای ویو نیاز داریم رو به این دایرکتوری اضافه کرده. برای اینکه نتیجه کار ما ببینیم باید از دستور npm run dev استفاده بکنیم. ما میتونیم توی این آدرسی که اینجا میده با گرفتن دکمه کنترل و کلیک روی این نتیجه رو اینجا ببینیم و میتونیم در واقع این اپی که ساخته شده رو اینجا ببینیم. چیزهایی که تا الان گفتم مربوط به آموزش ویو بوده. اگر آموزش در واقع ویو رو میخواید ببینید توی ویدیوهای قبلی میتونید مراجعه بکنید و آموزش ویو رو ببینید. اما الان ما میخوایم که این رو در واقع بیایم و با وایت استفاده بکنیم و این رو با وایت ران بکنیم. برای استفاده از وایت ما چند فایل اصلی نیاز داریم که اگر وارد دوباره داکیومنت خود الکترون بشیم و اینجا از قسمت کویک استارت بیایم آخر در واقع این آخر این صفحه بیایم و این رو توی فیدل باز بکنیم. میبینیم که این برنامه برای ما اجرا میشه. این برنامه چند تا فایل اصلی داره. فایل اول index.html هست که ما این رو توسط خود وایت ایجاد میکنیم با دستور npm run build. فایل اصلی فایل main.js مون هست که در واقع فایل اصلیه که میاد الکترون رو برای ما ران میکنه. این فایل re-render.js که من توی قسمت‌های بعدی بهش میپردازم رو ما نیاز نداریم. در واقع re-render.js برای مواقعی است که شما میخواین از HTML CSS خام و جاوا اسکریپت خام استفاده بکنید، اما در واقع این فایل renderer.js برابر هست با همون کدهایی که ما توی ویو میزنیم در قسمت اسکریپت و غیره. همون کدهای جاوا اسکریپتی که توی ویو میزنیم معادل همینه. پس ما توی در واقع این دوره آموزشی به این فایل نیازی نداریم. فایل دوم استایل شیته که استایل شیت هم ما نیازی نداریم و استایل شیتمون رو با خود ویو انجام میدیم، پس به این هم نیازی نداریم. فایل بعدی preload.js هست که قسمت اصلی الکترون هست برای اینکه بتونیم ما سیستممون با اون در واقع برنامه‌مون با سیستم تعامل داشته باشه و برنامه‌مون با پکیج های نود حتی بتونه تعامل داشته باشه. توی این قسمت ما میتونیم از پکیج های نود استفاده بکنیم و اون رو با برنامه اصلیمون در واقع حالت تعاملی در بیاریم و بتونه با برنامه اصلیمون تعامل داشته باشه. ولی توی این قسمت ما به این هم باز نیازی نداریم، چون فعلا نمیخوایم چیزی که حالا با سیستممون تعامل داره یا با در واقع پکیج های نود ماژول تعامل داره رو توی این قسمت استفاده بکنیم. پس این رو هم من میبندمش و اینجا میام این قسمت رو حذفش میکنم یا کامنتش میکنم و از این قسمت هم index.html اونم که خود در واقع وایت برامون ایجاد میکنه و به این هم نیازی نداریم. پس ما تنها اینجا به یه main.js نیاز داریم و یه دونه پکیج جیسون که پکیج جیسون توسط خود وایت برامون ایجاد شده توی دایرکتوری. فقط نیازه که ما این پکیج جیسون رو کمی تغییرش بدیم. من میام کدهای اینجا رو کپی میکنم و یک فایل main.js توی روت دایرکتوری اصلیم، دایرکتوری پروژه ایجاد میکنم و کدها رو اینجا پیست میکنم. دقت کنید که ما یه دونه main.js هم اینجا داریم که مربوط به خود وایت میشه و ربطی به این main.jsی که برای الکترون هست نداره و ما هر دو تا فایل رو نیاز داریم.
اینجا میام و دایرکتوری که اینجا فایل HTMLی که میخوایم بهش بدیم همون فایل HTMLی هست که وایت برای ما میسازه. ما اگر دستور npm run build رو بزنیم، من میام یه تب جدید باز میکنم. من اگر بیام اینجا دستور npm run build رو بزنم، میبینیم که اینجا یه دایرکتوری به اسم دیست برای ما ساخته شده و توی این دایرکتوری دیست یک فایل index.html قرار داره. پس من میام و به در واقع main.js الکترون میگم که بیا لود فایل رو از آدرس دیست index.html برای ما انجام بده و فایلم رو ذخیره میکنه. مورد دومی که ما نیاز داریم اون تغییراتی است که باید توی پکیج جیسون ایجاد بکنیم و یه سری موارد رو اضافه بکنیم تا بتونیم با الکترون کار بکنیم. اولین موردی که باید اضافه بکنیم اسکریپت استارت هست که میاد و دستور الکترون و آدرس دایرکتوری رو ران میکنه. من میام و این دستور رو به اسکریپت هم اضافه میکنم، پکیج جیسون، و این رو توی دستورات اسکریپت هم اضافه میکنم. فقط برای اینکه حالا تفاوتش مشخص تر باشه میام و اینجا یه دونه ای دو نقطه اضافه میکنم و با این دستور این اسکریپت رو ران میکنم. نکته مهم بعدی که باید رعایت بکنید اینه که بیاید و این تایپ رو که به صورت ماژول هست این رو از اینجا برش دارید، چون اگر این باشه وقتی که میخواید یه چیزی رو ریکوایر کنید کار نمیکنه و بهتون خطا میده. این رو ذخیره میکنم و فکر میکنم کار ما تا الان تموم شده باشه. برای تست برنامه‌مون من بیام و از دستور npm run e start استفاده میکنم. ما الکترون رو اضافه نکردیم. برای نصب الکترون و پکیج الکترون همونطور که توی خود کویک استارت هم توضیح داده ما باید بیایم و از npm install save dev الکترون استفاده بکنیم. پس میام و توی دایرکتوری پروژم از npm install save dev الکترون استفاده میکنم. خب وقتی که این پکیج برای ما نصب شد شما میتونید ببینید که توی پکیج جیسون الکترون اضافه شده و پکیج های اون توی دایرکتوری نود ماژول اضافه شده و میام یک بار دیگه دستور npm run e start رو میزنم. یه مشکل دیگه ای که هست، ما باید بیایم و توی پکیج جیسونمون و اینجا main.js رو اضافه بکنیم تا در واقع فایل اصلی JS ما رو همین main.js در نظر بگیره که اینجا ساختیم. دوباره میام و این دستور npm run e start رو میزنم. این بار برنامه ما باز میشه اما چیزی به همون نشون داده نمیشه. اگر این ویو رو باز بکنم و بر روی تاگل دیولپر تولز کلیک بکنم اینجا میتونیم در واقع خطایی که دریافت کردیم رو ببینیم. اگر نگاه بکنید میبینید که ریسورس های ما رو نتونسته بخونه. اگر روی این موستون رو نگه دارید میبینید که به خاطر اینکه از آدرس اشتباهی داره این رو میخونه. برای حل کردن این توی سیستم عامل های مختلف ممکنه راه های متفاوتی وجود داشته باشه، اما اگر از ویندوز استفاده میکنید بیاید و توی void-config.js اینجا بیس رو اضافه بکنید و مقدارش رو برابر با این قرار بدید. همونطور که گفتم توی سیستم عامل های مختلف مثل مک و لینوکس ممکنه شما به جای این چیز دیگه ای لازم باشه که قرار بدید. من میام این رو ذخیره میکنم و یک بار دیگه این رو میبندم و دستور npm run e start رو میزنه. یک بار دیگه این رو بررسی میکنم، میبینیم که دوباره نتونسته بخونه به خاطر اینکه ما فکر میکنم به خاطر اینکه بیلد نکردیم. من یک بار دیگه میام npm run build رو میزنم تا تغییرات جدیدی که دادیم توی بیلد اعمال بشه و دوباره میام npm run e start رو میزنم. این بار میبینید که برنامه ما ران شده و به درستی داره کار میکنه. اگر بخوایم برنامه ما HMR بشه یعنی هات موجول ریلودینگ بشه در حال حاضر، اگر ما نسخه وبمون رو باز بکنیم و این رو یک کناری قرار بدیم و بیایم و
توی اپمون یه تغییری ایجاد بکنیم توی کامپوننتس هلو وردز، بیام و اینجا یک تغییر ایجاد بکنم، مثلا این HMR رو از اینجا برش دارم پاک بکنم، میبینید که این HMR از اینجا هم برداشته میشه. اما توی برنامه ما این کار اتفاق نمیفته، حتی اگر این رو لود بکنیم باز هم اتفاق نمیفته. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این داره از فایل بیلد شده ای این رو میخونه که اینجا توی دیستمون ساخته شده. برای اینکه بتونیم در واقع هر بار که این تغییر میکنه ما بتونیم راحت تغییرات رو اینجا ببینیم، میام و یک دستور دیگه به پکیج جیسون اضافه میکنم. میام و دستور بیلد واچ رو اینجا اضافه میکنم و اینجا فلگ واچ رو به این دستور اضافه میکنم و میام توی ترمینالم یک بار دیگه این رو داپلیکیت میکنم و اینجا دستور npm run build watch رو میزنم. در حال حاضر هر تغییری که ما توی این فایل در واقع فایل های برنامه‌مون بدیم، مثلا من بیام اینجا و این رو یک بار دیگه لود بکنم با کنترل R، میبینیم که HMR از اینجا برداشته شده و اگر بیام یک بار دیگه این رو اینجا اضافه بکنم، من این تب رو هم اینجا باز بکنم که نتیجه رو ببینید. این قسمت رو اگر نگاه بکنید، من بیام اینجا دوباره HMR رو اضافه بکنم، میبینید که سریع فایل های ما ساخته میشه و اینجا میتونید با ریلود کردن از این گزینه یا شورتکات اون کنترل R این رو ریلود بکنید و این رو ببینید. هرچند باز هم HMR حساب نمیشه. توی قسمت های بعدی آموزش میدم که چطوری بتونیم این برنامه رو هم به صورت هات مودول ریلودینگ پیاده سازی بکنیم که هر تغییری میدیم بدون ریلود کردن بلافاصله اینجا اعمال بشه. در نهایت خروجی برنامه ما این هست. توی قسمت‌های آینده آموزش میدم که چجوری در واقع حالا یه برنامه‌ای تعریف می‌کنیم، یه برنامه ساده‌ای تعریف می‌کنیم، قسمت‌های بیشتری از الکترون رو توضیح میدیم و در نهایت آموزش میدیم که چطوری بتونیم از این خروجی قابل نصب بگیریم برای پلتفرم‌های مختلف. امیدوارم که آموزش خوبی بوده باشه. اگر دوست داشتین حتما پیج ما رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.